دارم زودتر از برنامه‌ای که برای دهلی داشتم این شهر رو ترک میکنم. علتش هم آلودگی شدید هواست. اینقدر هوا آلوده است که حتی میشه مستقیم به خورشید نگاه کرد. گلو و ریه هام میسوزن. برنامه داشتم چندین مکان دیگه ای رو هم به تصویر بکشم، ولی فرار رو به قرار ترجیح دادم. میرم به سمت شهر جایپور در منطقه راجستان. حدود 300 کیلومتر مسافت هست که طبق محاسبه گوگل مپ نزدیک به 8 ساعت طول میکشه. ابتدا میباید از شلوغی‌های دیوانه کننده مرکز دهلی خارج بشم و بعد به سمت جنوب دهلی برم. طبق گفته گوگل مپ وارد اتوبان شدم. 7-8 کیلومتر بیشتر نرفته بودم که چند نفر راهو بستند و نگرم داشتم. شروع کردم به هندی صحبت کردن. Hello. English please. گفتم که انگلیسی صحبت کنم. میگفتن که ورود موتور به این اتوبان ممنوع هست و باید جریمه بدم. 5000 روپیه، یه چیزی حدود $65. گفتم نمیدونستم وگرنه که نمی اومدم. اصرار میکردن که باید جریمه بدم. 5000 روپیه. گفتم نمیدم. اصلا شما کی هستین که اینجا وسط جاده وایسادین؟ زنگ زدم به یک نفر که من باهاش صحبت کنم. اون که پشت خط بود گفت که 3000 روپیه. گفتم نمیدم، چون نمیدونستم. هیچ تابلویی هم اول اتوبان نبود وگرنه که نمی اومدم. گفتم نمیدم که نمیدم، زنگ بزن به پلیس. خلاصه وقتی دیدن که من پول بده نیستم و میگم که به پلیس زنگ بزنن، یکیشون که اتفاقا خیلی هم گیر بود و با اون چهره عبوسش به اون یکی دیگه انگار که میگفت باید از این پول بگیری، سوار موتورش شد و تا اینکه راهو به من نشون بده و از اتوبان خارج بشم. از اتوبان خارج شدم و رفتم به یک جاده دیگه و از طریق جاده‌های معمولی میبایست که رانندگی کنم. اتفاقا بهترم بود، چون که هم بیشتر میدیدم و هم اگر گرسنه یا تشنه میشدم میتونستم تو هر روستایی توقف کنم. از روستاهای شلوغ و پربوق و با مردمانی با لباسهای رنگی عبور کردم و آخر روز بود که به شهر رنگی، شلوغ و پربوق جایپور رسیدم. در جایپور هستم، مرکز ایالت راجستان، با بیش از 4,300,000 نفر جمعیت که به شهر صورتی معروف هستش. اینجا جایی هستش که فرهنگ، تاریخ و رنگ در هر گوشه کنار این شهر دیده میشه. معماری باشکوه، بازارهای پر جنب و جوش و شیر تو شیر و پربوق و لباسهای سنتی تصویری از راجستان رو در این شهر به ما نشون میده. این شهر در سال 1727 میلادی توسط سوای جای سینگ دو ساخته شد و اسم این شهر هم بر روی این شخص گذاشته شده یا به عبارتی از این شخص گرفته شده. جای به زبان هندی و سانسکریت یعنی پیروزی و موفقیت، و پور هم به معنی شهر هستش، یعنی شهر پیروزی و شهر موفقیت. اینجا هم مانند بقیه هند بسیار شلوغ و پربوق هست و من سعی میکنم که بلند صحبت بکنم تا اینکه صدای من غالب باشه بر این هیاهو و این سر و صدا و این بوق. این شهر معروف هستش به شهر صورتی و همینطور که اطراف من میبینین تمام ساختمون ها به رنگ صورتی رنگ شده. حالا چرا؟ به خاطر اینکه بعد از اینکه این شهر در سال 1727 میلادی پایه‌گذاری شد، بنا شد، 149 سال بعدش به خاطر ورود پرنس آلبرت شاهزاده بریتانیایی اینجا رو صورتی کردن. تمام شهر رو، تمام ساختمون ها رو صورتی کردن و این رنگ صورتی در حقیقت نماد مهمانپذیری بوده و از اون موقع این شهر به شهر صورتی معروف شده و نماد این شهر هم شهر صورتی شده. در اطراف این میدان تمام ساختمون ها صورتی رنگ هست و یکی از معروف ترین ساختمون های این شهر که
در حقیقت میشه گفتش که یکی از نمادهای اصلی این شهر هست. ساختمونی هست به نام هوامحل، ساختمونی که در اونجا قرار داره که معنی اون میشه کاخ بادها. ساختمونی که در قرن 18 میلادی ساخته شده برای زنان سلطنتی، برای ملکه و شاهزادگان. و از اینجا رد شیم، بعد من بیشتر توضیح میدم. این بنا یعنی هوامحل یا قصر بادها، کاخ بادها، در سال 1799 میلادی به دستور مهاراجه سوای پراتاپ سینگ ساخته شده. معماری اون ترکیبی است از معماری مغولی و راجپوتی، نوعی از معماری هندی هستش و یکی از مشخصه های این قصر و یا این کاخ دارا بودن 953 پنجره هست که اینجا هم کاملا مشخص هستش و علت این پنجره ها هم این هستش که آقا بوق نزد که این پنجره ها رو درست کردن تا اینکه زنان سلطنتی بتونن از پشت اون پنجره بیرون رو نگاه بکنن و مراسمی رو که اینجا برگزار می شده رو در حقیقت تماشا بکنن، به خاطر اینکه طبق یکی از قوانین هندوها دیده شدن زنان سلطنتی در اون زمان ممنوع بوده و اجازه نداشتن که بیان در بین عوام و در اینجا باشن. به همین دلیل این کاخ پر هست از این نوع پنجره ها که زنان سلطنتی بتونن وقایعی که در بیرون و در شهر و در مرکز شهر و در بازار و در این اطراف اتفاق میفته رو بتونن نگاه بکنن. یک دوری بزنیم با هم دیگه اینجا، یکم راه بریم، منم یکم گلومو تازه بکنم. انقدر بلند حرف زدم و داد زدم که واقعا صدام گرفت. یک دوری میزنیم در شهر رنگی و بسیار پر جنب و جوش جایپور. وارد هوامحل شدم یا کاخ بادها و از اولین دروازه رد شدم و وارد اینجا شدم. مکانی بسیار زیبا، واقعا یک اثر هنری هستش که در یک قاب بزرگ جای گرفته و خودش رو در دل شهر جا داده. واقعا بسیار زیباست. البته این فقط یک کاخ نیست و طبیعتا کلی داستان در اینجا اتفاق افتاده و همونطور که گفتم اینجا رو مهاراجه اون زمان حدود 200 سال پیش حدوداً ساخته، به خاطر اینکه گفتم خانم‌های دربار بتونن از پنجره ها بیرون رو نگاه بکنن که چه اتفاقی اونجا میفته. و هرچند که از بیرون بسیار زیبا هست، البته داخلش هم زیباست و خیلی بنای شیک و به قول معروف سلطنتی هست، ولی داخل اون خیلی مینیمالیست هستش، خیلی بسیار ساده هست. ولی این داستان پنجره ها 953 پنجره داره. خب من فکر نمی کنم که اون موقع 953 زن درباری اینجا بودن که همشون بتونن از این پنجره ها نگاه بکنن. خب طبیعتا جاهاشون رو عوض میکردن، بتونن وقایع رو بهتر نگاه بکنن، بازار رو نگاه بکنن که چی داره اتفاق میفته اونجا. ولی علت اصلی که اینقدر پنجره در اینجا هست این هستش که اگه به اسمش دقت بکنید کاخ بادها، این هست که یک سیستم تهویه بوده و باد و هوا از این پنجره ها می اومده و از اون ور خارج می شده و این باعث شده که در حقیقت اینجا سرد بشه، اینجا خنک بشه در این هوای بسیار گرم راجستان، مخصوصا در فصل تابستان. به همین دلیل تعداد پنجره ها اینقدر زیاد هستش. از بیرون هم که نگاه میکنین یه جورای شبیه به کندوی عسل میمونه، شبکه شبکه هستش این پنجره ها، یا مثلا مثل کیک عروسی. خیلی بنای بسیار جالبی هست ولی داخلش بسیار ساده هستش. یک دوری برنامه میزنیم اینجا از این حیات فواره
نشان که وسطش چنین حوضی هست رد میشیم و اینجا زده ورود. تازه از اینجا باید بریم بالا. یک راهروی حدوداً 1.5 متری هستش. از اینجا باید بریم به سمت بالا. میایم به طبقه اول. از این بالا میشه هم این حیاط رو نگاه کرد، این حوضچه‌ای که اینجا هست، و نمای بهتری میشه از نمای این کاخ رو نگاه کرد. داشتم به این فکر میکردم که واقعا خیلی از انسان‌ها به طور خلاقانه فکر میکنن و عمل میکنن و این کاخ رو اومدن ساختن با چنین عظمتی، با چنین شکوه و زیبایی، به خاطر اینکه یک مشکل رو حل بکنن. و مشکل این بوده که گفتم طبق قوانین هندوها در اون زمان خانم‌های درباری اجازه نداشتن بیان بیرون و اجازه نداشتن که دیده بشن توسط عوام و آمدن این کاخ رو درست کردن، این پنجره ها رو درست کردن که هم از طریق این پنجره ها بتونن این خانم‌ها بیرون رو نگاه بکنن و همین که یک نوع سیستم تهویه هم باشه. خب این به نظر من یک کار بسیار خلاقانه و جالبی هست، مخصوصا در معماری. یک دوری بزنیم اینجا با هم دیگه. منم در حین اینکه دور میزنیم با هم در مورد این کاخ و این داستانا بیشتر توضیح میدم. اینجا جایی هست که می نشستن و یک دریچه های چوبی هم داره که اینجا رو باز میکردن تا بتونن بیرون رو نگاه بکنن. از اینجا پنجره های رنگی با یک در چوبی سبز بسیار زیبا. خب طبیعتا رو زمین هم نمی نشستن اینجا و حتما یک مبلمانی، یک زیراندازی، یک صندلی، یک چیزی اینجا بوده که اینجا ریلکس می نشستن، چایشون هم می داشتن اینجا، حتما تخمه هم می شوندن و آمار بیرون رو می گرفتن که در بیرون چه خبر هست و چه اتفاقی داره میفته. اینجا هم پنجره‌های کوچیکتری هست. اونجا در حقیقت مال زنانی بوده که جایگاه بالاتری داشتن مانند ملکه و اینها هم اشرافزادگان و پرنسس ها بودن به قول معروف که اینجا می نشستن. هر کسی غرفه خودشو داشته اینجا در غرفه می نشستن. حالا بعد موقع 2 تا یا 3 تا می نشستن دیگه من نمیدونم، ولی چیزی که مشخصه اینه که ملکه و بقیه اعضای خانواده سلطنتی تقریبا جدا بودن از هم دیگه به واسطه اون رتبه‌ای که داشتن. اینجوری اینجا میرفتن، اینو باز نمیشه، اینا باز نمیشه، اینا رو یه جوری بستن که کسی نتونه باز کنه. البته این باز میشه. از اینجا بیرون رو نگاه میکردن. البته اون موقع طبیعتا بوق هنوز ابداع نشده بوده و بوق نمیزدن و خیلی کنجکاوم بدونم اون موقع چجوری بوده اینجا، این سر و صدا آیا بوده نبوده چجوری، ولی خب طبیعتا بوق و ماشین و دود نبوده، ولی کلا نمای خیلی باحالی هست. اینجا احتمالاً بازار بوده، جنب و جوش بوده، میرفتن میومدن، موزیک بوده و همچنین فستیوال ها و جشن هایی که اینجا برگزار می شده در همین محوطه بوده و از این بالا نگاه میکردن. یه بار دیگه نگاه بکنیم. میایم به طبقه سوم که احتمالاً دیگه اون بالا هم دوباره پنجره هست، پنجره هایی که دیگه کامل مشرف بر شهر هستش، مخصوصا این منطقه مرکز شهر. حتی از اینجا هم میشه دید دالان بسیار تنگ و باریک که از اینجا میرفتن بالا. از روش‌های هندی در راه رفتن و رانندگی اینه که هر جا بود باید برید تو، بچپونید تو.
یعنی بفرما و وایس یکی دیگه بره، اگه اینجوری باشه بعد وایسی تا فردا صبح بعد وایس. بنابراین باید همینجوری رفت. اینجا هم دوباره میشه این پنجره ها رو دید. اینجا چون عرض ساختمون یکم کم هست، برای همین عرض نشیمنگاه هم اینجا کمتر هستش، ولی پنجره بسیار زیبایی داره. پنجره‌هاش هم یکم کوچیک‌تره. و کلا از این بالا دید خوبی داشتن و پنجره ها هم به این دلیل البته میتونستن بالکن بذارن، ولی با این حساب دوباره دیده میشدن توسط عوام. به همین دلیل این پنجره ها وجود داره، وگرنه بالکن هم کفایت میشه. در فرهنگ راجستان رنگ‌ها تنها در معماری و هنر نیستن، بلکه در لباس‌های سنتی هم معنای خاصی دارند. لباس‌های سنتی هر شهر راجستان داستان تاریخ، اقلیم و هویت فرهنگی اون منطقه رو روایت میکنه. هر رنگی معنای خاصی داره و در حقیقت این لباس‌های سنتی فقط پوشش نیستن، بلکه نمادی از فرهنگ هستند و داستان‌های مردمان این سرزمین که نسل به نسل منتقل شده تا به اینجا رسیده. طبیعتاً اگر ما به این شهر بیایم و امثالی مثل من یا عوام به اینجا بیایم بدون شناختن تاریخ اینها، فکر می‌کنیم تمام این رنگ‌ها مثل هم هستند و این شهر هم مانند شهر بعدی هستش، ولی هر شهری رنگ خودشو داره و هر رنگی یک نمادی هست، یک داستانی داره، یک روایتی داره و یک هویتی پشت این رنگ و این طرح نهفته شده. در بازاری قدم میزنم که پر هست از رنگ‌های مختلف، لباس فروشی و پارچه‌های رنگارنگ مانند این لباس‌های بسیار زیبای خانم‌ها که در سطح شهر هم میشه دید. من که عاشق رنگ هستم و بسیار دارم لذت میبرم از قدم زدن در این بازار رنگی و بسیار لذت بخش هست. نماسته. خوبی شما؟ کجا؟ شما افغان هستی؟ آره؟ چطوری خوب هست؟ یک همزبان آدم پیدا بکنه اینجا چقدر حال میده. بیوی است. آره ویدیو. خوبی؟ چی پارچه میخوایی؟ پارچه؟ دارم در مورد پارچه صحبت میکنم. شما از کجا افغانستان هستی؟ نه افغانستان اینجا دبی. دبی. قریب ایران قریب است. آره کجای افغانستان؟ نه افغانستان است دبی. خب اینجا به دنیا آمدید؟ اینجا مشتری است، مشتری کاری است. آره. جمله کار است. دیگه چی گرفتی؟ اینا چی؟ اینا سیلو مال افغانه ها یا اینجا؟ هندی. هندی اینا؟ اینجا برای جاکت. آره. ولی خود رفتار است، رفتار است. اون بی هست. کوچیک میخوای کوچیک بی است. نه نمیخوام بخرم، من سفر میکنم. من اگه بخوام تو هر شهری یه چیز کوچیکم بخرم، آخر سفر باید یک وانت بگیرم، یک کامیون، همه اینا رو بکنم. حال بیوی نمیخوای؟ پارچه. هندی پارچه نگیری؟ من دوست دارم تمام این پارچه ها رو بخرم. این برای پیران مردونه. هیچ؟ من با موتور سفر میکنم. بعد خیلی کم، کوچیک، اگه زیاد بشه که نمیشه سفر کرد. یعنی یک شهر رو که دیدم بعد برگردم برم خونه. شما با کوله باری از بار. افغانستان شما؟ ها؟ شما کجایی؟ مشهد. مشهد. برای باندرآباد. مشهد میدونی کجاست؟ قریب برای باندرآباد شیراز است کجا؟ مشهد نزدیک هراته، نزدیک مرز افغانستان. من نمیدونم. مشتری است. آره. کار جمله دبی کار است. خیلی مشتری است. خیلی خوب. قربان شما، خوشحال شده. سلامت باشید. قربان. خدا. واقعا من همیشه گفتم یک همزبان پیدا کردن توی سفر خیلی لذت بخش و خیلی حال میده بهت. یک گپی میزنیم، یه حرفی با هم دیگه میزنیم، واقعا عالی هستش. Hello sir, how are you? Hello, how are you? I am fine and you?
Perfect. I can thank show you a head personal recording, something beautiful cotton shirt, is beautiful something I don't scarf. need anything. Thank you. Just looking if you don't buy. دست فروشانی که در اینجا ارزن و گندم و ذرت میفروشن برای این کبوترها. کسانی که نظر میکنن میان اینجا یا میخوان عکس بگیرن یا نظر میکنن یا هر چیز دیگه میان اینا رو میخرن میدن به این کبوترها. از این که بگذریم از این دروازه که رد بشیم وقتی داریم میریم به سمت قصر شهر، قصر اصلی شهر، جایی که محل اقامت پادشاهان در اینجا بوده، میرسیم به چنین بنایی که بهش میگن ناقارخونه پل، یعنی دروازه ناقارخونه. و همینطور که از اسمش برمیاد ناقارخونه بوده. اون بالا در جایگاه خاصی نوازندگان اونجا می نشستن و موسیقی می نواختن، ناقاره می زدن وقتی که شاه میخواسته از اونجا بیاد بیرون یا بره تو، یا اینکه اگه مراسم خاصی بوده یا اینکه شخص مهمی به اینجا می اومده یا از اینجا خارج می شده، نوازندگان در اینجا ناقاره می نواختن. بنای هست بسیار زیبا به نظر من، با معماری مغولی و همچنین معماری اسلامی. ببینید تمام اینها همه زیر شاخه معماری هست که تحت تاثیر معماری ایرانی بوده. در برنامه قبل هم به این موضوع پرداختم، توضیح دادم که اگر میگم معماری اسلامی، در حقیقت اسلام که از حجاز اومده معماری نداشته و این ایران بوده که در حقیقت این معماری رو بسط و گسترش داده و این معماری اسلامی به وجود اومده. بنابراین اگر من میگم معماری اسلامی به این معنی نیستش که 100% مسلمانان در حجاز این معماری رو با خودشون آوردن. هر قومی، هر ملیتی یک سری چیزها برای خودشون داشتن، ولی کسانی که از حجاز به ایران اومدن این معماری رو نداشتن. و من الان میگم معماری اسلامی، دقت بکنین به این توضیحی که دادم. معماری هستش که تقریبا میشه گفتش که بخوایم یکم وارد این داستان بشیم، یکم برگرفته از معماری تیموریان هم هست. معماری تیموریان یکی از مشخصه هاش طاق‌ها و ایوان‌های بلند هست و طبیعتا معماری مغولی هم اصل بوب طبیعتا معماری مغول هم معماری تیموریان بوده که به اینجا اومده و تحت تاثیر معماری که در هند راجپوتی بوده قرار گرفته. از این دروازه رد میشیم و میریم به اون طرف پل ناقارخونه، دروازه‌ای که کماکان درهاش اینجا هست، درهای فلزی هست، فلز و چوب. در چوبی هست که با روکش فلزی ساخته شده و مشخص هست که واقعا این در هم متعلق به همون زمان هستش. از اینجا که رد میشیم وارد این محوطه میشیم و میریم به سمت قصر شهر. از طریق این دروازه به نام آمبا پل یا دروازه پل وارد محوطه قصر شدم بعد از خریدن بلیط. قیمتش هم 1000 روپیه هستش و من اگه تبدیل نمی کنم به تومن به خاطر اینکه الان معلوم نیست چند تومنه، فردا یه قیمت دیگر. از اینکه بگذریم وارد این قصر شهر شدم که میشه به طور قطع گفتش که این
مهمترین بنا در شهر جایپور هستش. این بنا هم توسط بنیانگذار این شهر ساوای جای سینگ دوم ساخته شده در سال 1727 وقتی که پایتختش رو به جایپور منتقل کرد. جایپور رو ساخت و پایتختش رو به اینجا منتقل کرد. چنین قصری رو هم بنا کرد، ولی خب در ابتدا چنین حالتی نبوده، چنین فضایی نبوده. ساختمون در طی تاریخ توسط مهاراجه ها و پادشاهان دیگه بسط گسترش پیدا کرده. معماری این بنا ترکیبی هست از معماری مغولی اسلامی، معماری راجپوتی هندی و بعضی جاها هم میشه المان‌های اروپایی رو هم دید که بعدها این مهاراجه ها و پادشاهان بعدی این المان‌ها رو اضافه کردن. بنایی هست بسیار بسیار زیبا و طبیعتاً صورتی رنگ و جایی هستش که به نسبت بلیتش گرونتر هست تا مکانهای دیگه، به خاطر اینکه معروفترین جا هست و روزانه هم صدها و هزاران گردشگر به اینجا میان برای بازدید از این مکان بسیار بسیار زیبا. یکی از معروفیت‌های جایپور داشتن نقره طلا و سنگ‌ها و جواهرات هستش. سنگ‌های قیمتی منظورم هست و بسیار معروف هست اینجا. خیلی ها میان اینجا برای خرید و حتی از قدیم خیلی معروف بوده که خیلی از مهاراجه ها می اومدن، پادشاه ها می اومدن، اشراف می اومدن اینجا خرید میکردن و اینجا هم پر هست، قرفه مغازه و همچنین کنار خیابون هم مثلا طرف یک میزی گذاشته بود یه ترازو و خرید و فروش نقره میکنه. قسمت این بازار جواهر فروشان یا جوهری بازار هم برمیگرده به همون 1727 زمانی که این شهر رو ساوای جای سینگ دوم بنا کرد. از همون موقع اینجا معروف شده به تجارت سنگ‌های قیمتی و جواهرات، نقره، طلا. اینجا کلی دستفروش تو خیابون هست که دارن سنگ‌های قیمتی خرید و فروش میکنن. من دیده بودم ارز و دلار و اینا تو بعضی کشورها مثلا مثل ایران یا جای دیگه تو خیابون خرید و فروش میکنن، ولی سنگ ندیده بودم. اینجا هم دیگه مرکز سنگ و جواهرات هست و ظاهراً رایج هست و عادی. What is this? This is camera. Huh? What are you doing by camera? Filming. What filming? Filming. This is only bazaar, you know, market. Everywhere. Yeah, everywhere market. What do you do here? You don't make a film. What is this? This is stone ruby. Ruby? Stone. This is ruby stone. Oh, okay. I don't know about stone. I don't have any idea. I have my idea. You go back. Don't stay here. How are you? How are you? What are you doing? Some special? No, So you are trading now? I'm not trading, no. بازارشون گرمه، داغ گرم، همه سنگ خرید و فروش میکنن. من که هیچ ایده‌ای در مورد سنگ و اینجور چیزا ندارم. Thinking very loud, مجبورم میکنن یه هندی بیام، یه گوشه هندی بیام دیگه برای لانو پر کلر دلی جانا بڑے نیسی. If you like only recording, Yeah, only good. where from? I'm from Iran. Iran. You're from Iran. And you? I'm also from India and part of the Rajasthan and capital of the Jaipur. Okay. Wow, nice to meet you. Yes, and to you. What's your good name? Huh? What's your good name? My name? Yeah, My name is Huma. Human. My name is Arif Fasim Khan. Huh? My name is Arif Fasim Khan. Arif Fasim Khan. Yeah, he's my son. I can be Human Khan as well. You're Human Khan. I am Arif Human Fasim Khan. Khan. Then nice to meet you. Is my son.
How are you? Mohammad Azran. Okay. Another Khan. Okay, bye bye. خدایی اینا عاشق ارتباط برقرار کردن، حرف بزنن. این هم یکی دیگه نگاه کنید. اینجا فکر کنم این چایی داره. باید چای یک این چاییه با شیر با ادویه‌های مختلف و زنجبیل. بعضی ها زنجبیلش رو زیاد میزنن، خیلی حال میده. البته این خیلی نزده ولی بازم خوبه، عالیه. با آره باید واقعا از بعد به تولد دستاشو نشسته، ناخوناش هم نگرفته، ظاهرا ناخونا رو فقط با دندون میجوه که اینجوری بوده و یک جنس عتیقه زنده است. در اطراف بازار جوهری بازار جواهر فروشان، اطرافش غیر جواهر هم هست، یعنی بدلیجات هم میفروشن میسازن، بسیار زیبا هستش، خیلی جالب. الان اینجا نگاه کنید یه کارگاهی هستش که خانم آقا دارن کار میکنن و علنگو داره درست میکنه. فکر میکنم آقای یه چیزی رو در حقیقت قیچی میکنه و لولش میکنه روی اون زغالای داغ، گرمش میکنه و بعد به صورت دایره در میاره و بعدم این خانوم این سنگ ها و این چیزای برقی رو میذاره روی علنگوها که واقعا زیبا هستش. این علنگوها رو من میبینم توی این مغازه ها یا دستفروش ها میفروشن، هیچ موقع فکر نمیکردم که به این طریق درست میشه. البته یک سریشون و بسیار زیبا هستش. शीशा की तरफ شیشه. گلاس गिरेगा तो टूटेगा, बिखर जाता है। یا اوکی. شیشه. हाँ शीशा की तरह ठीक करता है। आगे लाख شیشه است، جنس شیشه است و میگه اگه بیفته زمین میشکنه. به خاطر همین روی زغال میتونن داغش بکنن و فرم بدن بهش، فرم و حالت میدن بهش. و من فکر می‌کردم پلاستیکه، بهشون گفتم پلاستیک، میگه نه شیشه است. جالبه که شیشه هم اینا هم بهش میگن شیشه. मटन ओके मटन नहारी Chicken biryani. یکم باید صبر کنم اونجا خالی بشه. منطقه مسلمون نشین اینجا، اینا همه مسلمون هم، به همین دلیل گوش دارن اینجا. یه چیزی هست به نام ماتان نهاری. ماتان یعنی گوشت. اونو گرفتم با نون که اینجا دارن خودشون هم درست میکنن. اینجا دیگه باید نشست خورد دیگه، هر جا خالی شد باید نشست. این رفیقمون هم همچین داره میخوره که اشتهای آدم رو باز میکنه. خب این ماتان نهاری رو آورد، یه چیزی تو مایه های مثلا چی بگم، تاس کباب بدون سیب زمینی اینا، فقط گوشتش رو تاپ بکنید. گوشت رو گذاشتن با روغن و پیاز و اینا قشنگ پخته شده، تبدیل شده به یه چیزی، یه همچین چیزی. بوی خوبی داره، عالیه واقعا. طبیعتاً تنده ولی عالی.
خوشمزه است، خیلی خوب.